تا حالا شده بعد از اینکه سر بچه‌تون داد زدید یا تنبیهش کردید، چند روز بعد، چند ماه بعد یا حتی چند سال بعد احساس بدی داشته باشین؟ من میخوام در مورد این احساس گناه یا عذاب وجدان که تقریبا همه ما پدر مادر رو اونو تجربه کردیم تو این ویدیو صحبت بکنم. فکر میکنم این ویدیو رو همه پدر مادر رو باید ببینن. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم دیگه در مورد احساس گناهی که گاهی وقتا میاد سراغ ما پدر مادرها، خصوصا ما مامانا، صحبت بکنیم. خب ما میدونیم که توی مسیر تربیت همیشه با حوصله و صبور نیستیم. اصل اول فرزند پروری صبوری و تاب‌آوری هست، ولی واقعا در زندگی واقعی امکان این که همیشه ما حوصله داشته باشیم نیست. نمیخوایم ایدئال گرایی بکنیم، نمیخوایم تحت تاثیر پیام‌های تربیتی به کسی احساس گناه بدیم. پس اگه بخوایم واقعیت رو نگاه بکنیم اینه که یه روزایی شاید به خاطر شرایطی که داریم تحملمون پایینه، شاید دوره PMS مونه و تاب‌آوری ما پایینه، شاید روز قبلش با همسرمون بحثی تنشی داشتیم پس امروز کم حوصله تر هستیم، یا مشکلات دیگه‌ای که پیش میاد، مثلا با خانواده خودمون به چالش یا تنشی خوردیم، یا توی کارمون مشکلاتی پیش اومده که الان حوصله و صبوری فرزند پروری رو نداریم. پس امروز شاید داد بزنیم، شاید تنبیه کرده باشیم بچه‌مونو، یا وقت نذاشته باشیم باهاش، ولی بعد از مدت‌ها دچار احساس گناه میشیم. میخوایم با هم دیگه 3 چیز رو بررسی بکنیم. یکی این که چرا احساس گناه میاد سراغمون و با این احساس گناه چی کار بکنیم. چطوری میتونیم میزان این عذاب وجدان رو کم بکنیم. دومین موضوعی که تو این ویدیو در موردش صحبت میکنم اینه که چی کار بکنیم که تحملمون بیشتر بشه و بچه ها رو تنبیه نکنیم، داد نزنیم سر بچه ها. و موضوع سومم که در موردش صحبت میکنم تحقیقاتی هست که راجع به تنبیه بدنی، داد زدن، در مورد اینها صورت گرفته و میخوایم با هم بررسی بکنیم ببینیم اصلا چه اثری داره. نیاز هستش که ما موضوع برامون انقدر مهم باشه و بررسی بیشتری بکنیم یا نه؟ خب اول با هم ببینیم این عذاب وجدان یا احساس گناه از کجا میاد. ببینید هر کدوم از ما یه باور و افکاری داریم و معمولاً به طور نرمال اون باور و افکار اینه که مادر یا پدر باید مهربون باشه، داد نزنه، تنبیه نکنه. و یه رفتاری تحت مسائلی که گفتم، یعنی اون کم حوصلگی و کم طاقتیه یا فشار کاری یا هر چیزی که روی ما یه فشاری هست، یه رفتاری از خودمون نشون میدیم. مثلا امروز کم حوصله هستیم و داد میزنیم یا بچه رو تنبیه میکنیم. خب این رفتار با این افکار و باور تضاد داره. ما اینجا بهش میگیم تضاد شناختی. جایی که تضاد شناختی پیش بیاد ما دچار احساسهای ناخوشایندی مثل احساس گناه میشیم. پس این به خاطر این تفاوتیه که یا تضادیه که بین باورمون و رفتارمون ایجاد میشه. و اتفاقا من میخوام بگم اینجا یه نکته مثبت داره، یه خبر خوب میتونم به شما بدم و اونم این هستش که پس شما میتونید و باورهای شما این هستش که یه پدر و مادر نباید بی‌حوصلگی بکنه، نباید بچهش رو بزنه، نباید صداش بلند بشه و بهتره که صبور باشه. این یه امتیازه که من و شما اینطوری فکر میکنیم و دوچار اون احساس گناه میشیم. ولی احساس گناهه، من چیزی که همیشه به مراجعام تو تایم مشاوره میگم اون احساس گناه انگار یه ترمزه، ما رو از حرکت باز میداره. بهتره که اون انرژیش رو بیاریم و بذاریم رو تغییراتی که الان میخوام بگم. یعنی میخوام با هم صحبت بکنیم راجع به این که چطور این احساس گناهی که از گذشته در ما ایجاد شده رو از بین ببریمش. موافقید؟ با من همراه باشید. خیلی آسونه. اولین کاری که باید بکنیم اینه که به بچه‌مون اعتراف بکنیم و ازش عذرخواهی بکنیم. یعنی میتونه اون بچه 5 ساله، 10 ساله یا 20 ساله یا حتی بزرگتر باشه، بهش بگیم که من بنا به هر دلیلی که مشکل شخصی خودم بوده اشتباه کردم، تو رو تنبیه کردم 1 بار، 2 بار، 5 بار یا داد زدم و بابتش عذرخواهی میکنم. امروز متوجه شدم که اشتباه کردم. قدم دوم رو دقت کنید بهش، اینه که اگر عذرخواهی کردیم باید برای ترمیم رابطه اقدام بکنیم. پس کارهایی که بچه‌مون تو سنی که هست میطلبه که براش انجام بدیم. مثلا اگه بچه از پاش بیشتر وقت بگذرونیم، اگه نوجوانه ازش بخوایم و بپرسیم که چه کاری الان بکنم که حالتو بهتر باشه و بتونی منو ببخشی. شاید شنیدن درد و دلهاش و گله‌هاش کمک بکنه به رابطمون و رابطمون ترمیم بشه. اگه بچه هست باش بیشتر وقت بگذرونیم، بازی بکنیم یا هر چیزی که میخواد کمک بکنه که رابطه ما بهتر بشه.
قدم سومم خیلی مهمه. اگر عذرخواهی کردیم یعنی اینکه دیگه یه الگوی جدیدی رو تو داری میبینی، پس قراره که من متفاوت عمل بکنم. اینکه ما هی عذرخواهی بکنیم بعد دوباره همون رفتار رو تکرار بکنیم فایده نداره. باید حتما بچه ما ببینه که و باورش بشه کم کم که دیگه پدر یا مادر من مدل قبل نیست، دیگه تنبیهگر نیستش و روشش عوض شده. و قدم آخرم اینه که حتما ثبات داشته باشیم تو رفتارمون. از امروز که تصمیم گرفتیم تنبیه نکنیم و بچه ما متوجه این ثبات رفتاری ما بشه. ما میدونیم که وقتی ثبات میاد تو سبک تربیت، احساس امنیت هم همراهش میاد و کم کم بچه ما، کودک یا نوجوان ما یا جوان ما باورش میشه که پس یه والد متفاوتی دیگه کنار من هست که قرار نیست سرزنش بکنه، تنبیه بکنه یا حالا داد زدن و مسائلی که میتونه بعداً به خود ما احساس گناه بده. و موضوع بعدی که میخوام راجبش صحبت بکنیم این که چطور تنبیهگر نباشیم، تنبیه‌های سخت نکنیم بچه ها رو. قبلش داخل پرانتز اینو بگم، ببینید ما تنبیه‌های روانشناسی داریم، یعنی اصلاً پروسه تربیت یکی از خصوصیاتش این هستش که ما به بچه ها بگیم که رفتار منفی تو پیامد داره. پس ما نمیخوایم در مورد این صحبت بکنیم که اصلا نباید تنبیه توی تربیت باشه و هر کاری بچه ها میکنن اوکیه. نه، ما پیامد رفتار رو به بچه نشون میدیم، اینکه این رفتاری که ما با هم صحبت کردیم بعد تو انجام دادی، باید بیای خطای خودت رو جبرانش بکنی. جبران کردن اون خطا و اون اشتباه رو به بچه‌ها یاد میدیم. ما داریم تو این ویدیو راجع به تنبیه‌های شدید صحبت می‌کنیم، راجع به داد زدن، تحقیر کردن، سرزنش مداوم یا راجع به تنبیه بدنی یا فیزیکی بچه‌ها داریم صحبت می‌کنیم. خب چیکار بکنیم که این کارا رو دیگه انجام ندیم؟ اولین قدم اینه که آگاهی پیدا کنیم از پروسه تربیت، یعنی نیازهای کودک و نوجوان رو بشناسیم. فرزند پروری یه دانشمون رو ارتقا بدیم. اگه بخوایم والد موفقی باشیم باید انواع تنبیه روانشناسی، انواع تشویق ها رو بشناسیم. محرومیت داریم ما توی روانشناسی به عنوان تنبیه که اتفاقا اثرگذاره، چون ما تنبیه رو انجام میدیم که رفتار کاهش پیدا کنه، اون رفتار منفی. و دقیقاً تحقیقات رو میگم ادامه ویدیو خدمتتون در انتها. تحقیقات نشون میدن که وقتی ما با تنبیه میریم سراغ بچه ها که میتونه داد زدن حالا یا تنبیه بدنی باشه، نتیجه نمیگیریم. شاید موقت نتیجه بده ولی در مسیر تربیت و بزرگ شدن اون بچه قرار نیست اون رفتار تکرار نشه. اتفاقا وقتی از تنبیه های علمی مثل محرومیت یا گفتگو با بچه‌مون صحبت میکنیم، این میتونه تاثیرگذار باشه. پس آگاهی و دانش داشته باشیم نسبت به موضوع بچه هامون، مراحل رشدی رو بشناسیم، سبک‌های تربیتی رو بشناسیم. اگر تو مطالعات داره گفته میشه که یه والد قاطع و مهربون بهترین سبک هستش، بدونیم دنبالش باشیم، پیدا بکنیم این والد قاطع چیه، یعنی چی کار بکنم، چه کاری انجام ندم. اینا کمک میکنه که ما به اون آستانه خشم نرسیم، بتونیم مدیریت بکنیم خشممون. قدم دوم این هستش که مدیریت بکنیم رفتارهامون رو. مدیریت رفتار یعنی این که مهمترینش هم خشممون هست دیگه. مراقب خشم و عصبانیتمون باشیم. یعنی اشتباه برای بچه‌ها هست، اشتباه برای نوجوان‌ها هست. چرا عصبانیت، چرا خشم، چرا تنبیه بدنی؟ آیا اگه اون اشتباهو برادرزاده یا خواهرزاده‌مون هم انجام بده به خودمون اجازه میدیم تنبیه بکنیم؟ اگه بچه دوست و همکارمون انجام بده به خودمون اجازه این رفتار رو میدیم؟ چرا برای بچه خودمون این حق رو برای خودمون قائل هستیم؟ و قدم سومم این هست که تربیت آگاهانه داشته باشیم. تربیت آگاهانه، من همیشه به مراجعینم تو تایم مشاوره اینو میگم خودتون رو مشاهده کنید، ابزرو کنید، حواستون باشه. شب به خودتون امتیاز بدید. امروز کجای تربیت حواسم باید بیشتر می بود، کجا کنترل از دستم خارج شد. اینجوری نباشه که همینطوری بدون هیچ الگویی تربیت بکنیم بچه ها رو و بعد که آسیب میبینید تو نوجوانی بیایید پیش ما مشاوره و خب یه ذره کار سخت میشه، درست کردن یکم سخته. تو کودکی و زیر 8-9 سالگی، 10-11 سالگی اگه روش‌های تربیتیمون اشتباه باشه و اونو پیدا بکنیم، خیلی آسان‌تر میتونیم کار انجام بدیم تا سن بچه‌های ما بره بالاتر. قبل از اینکه بریم قسمت خیلی مهم این ویدیو رو ببینیم، یعنی نتایج تحقیقات، یه خواهشی ازتون داشتم و اونم اینه که اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لطفاً لایک کنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به افراد بیشتری نشون داده میشه. اینطوری هم از ما حمایت میکنید، هم شاید این ویدیو برای کسی مفید باشه. اینستاگرام ما رو هم به آیدی همراز روانشناسی میتونید دنبال بکنید. محتوای خاص و متفاوتی داره.
و اما نتایج تحقیقات. یه مطالعه خیلی بزرگی سال 2016 شد روی 160,000 کودک که نتایجش هم تو ژورنال روانشناسی خانواده منتشر شد و اونجا بچه هایی که تنبیه فیزیکی کوچیکی شده بودن رو بررسی کردن. دیدن که رفتار بد به طور موقت از بین میره، ولی تعداد زیادی از این بچه ها توی نوجوانی دچار اختلالات اضطرابی شدن. و یه تحقیق طولی هم در آمریکا سال 2012 روی 2000 کودک صورت گرفت. بچه هایی که تنبیه های شدید به صورت مداوم روشون صورت گرفته بود، بعد از نوجوانی 50% اختلالات اضطرابی و پرخاشگری شدید داشتن. یه تحقیقی هم سال 2018 توی آمریکا شد. بچه‌هایی که فقط یک بار ولی تنبیه شدید شده بودن، اینها رو بررسی کردن سالهای بعد و دیدن که از لحظه‌ای که تنبیه شدن احساس امنیتشون اومده بود پایین. والدینی که شروع کردن به تغییر روش و احساس امنیت رو به بچه دادن، ثبات رفتاری رو بچه دید، محبت رو دید و تغییر رو حس کرد، کاملا اثر اون تنبیه از بین رفته بود و بچه‌هایی که توی این تغییر و ثبات قرار نگرفته بودن مشکلاتی که گفتم رو تجربه می‌کردن. یه خبر خوبم بگم و اونم اینه که انعطاف پذیری شناختی و رفتاری بچه‌ها خیلی بالا هستش. تحقیقات هم اینو نشون میده. وقتی که بچه‌ها میفهمن که ما روشمون عوض شده، یعنی اون چیزی که من خیلی وقتا از مراجعین کودک و نوجوانم میشنوم که مامان بابام دیگه مثل قبل نیستن، سرزنش نمیکنن، داد نمیزنن، تنبیه نمیکنن، از من چند دفعه عذرخواهی کردن. وقتی بچه‌ها این رو میبینن به شما اعتماد میکنن و واقعا دیگه میتونیم بگیم که آسیبی که اون چند دفعه اشتباه و خطای ما داشته از بین رفته و دیگه توی آینده بچه‌ها نمیتونه اثری داشته باشه. چون معمولا ما نگرانیم که حالا اگر چند دفعه تنبیه کردیم یا داد زدیم آیا آسیبی به آینده یا بچه‌ها میزنیم یا نه. به نظر من اگه نکاتی که تو ویدیو گفتم رو رعایت بکنید، آسیبش رو هم میتونیم از بین ببریم. البته هم من هم شما میدونیم که ما توی مسیر فرزندپروری نیاز داریم به این که بچه‌مون رو تنبیه بکنیم. البته تنبیه‌هایی با قواعد و اصول علمی، یعنی پیامد رفتار بچه باید بهش نشون داده بشه. ویدیویی که داره بهتون نشون داده میشه دقیقاً در مورد انواع تنبیه‌های اصولی در روانشناسی هست که میخواد رفتار منفی رو کاهش بده در بچه‌ها. اینطوری هم توی تربیت کمک گرفتیم از قوانین علمی، هم بعدش که تنبیه کردیم دچار احساس گناه نمیشیم، چون قرار نیست داد بزنیم، قرار نیست بچه‌مون رو بزنیم و قراره که با قوانین علمی از این آیتم استفاده کنیم.